Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien et bienvenue sur une nouvelle vidéo. Je suis Sarah, votre professeur de français et aujourd'hui, on va apprendre les moments de la journée, les jours de la semaine, les mois de l'année et les saisons. سلام همگی، امیدوارم حالتون خوب باشه. به درس دیگه ای از زبان فرانسه از مجموع درس‌های Learn and Enjoy خوش اومدید. من سحر والایی هستم و امروز با درس بخش‌های مختلف روزهای سال، روزهای هفته، ماه‌های سال و فصل‌ها در خدمتتون هستم. امروز می‌خوایم تمام این کلمات مربوط به زمان‌های مختلف رو یاد بگیریم. پس با من همراه باشید. درس خیلی آسونیه و خیلی به دردتون می‌خوره. اما اگر هنوز ما رو سابسکرایب نکردید، حتما سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله کنارش رو هم بزنید تا از آخرین ویدئوهای ما به محض آپلود شدن مطلع بشید. الو، اونیوا. اولین بخش درس امروز les moments de la journée. les moments یعنی بخش ها، لحظات، لپختی، de la journée بخش های مختلف روز رو با هم ببینیم. چند تا از اینها رو در درس سلام احوال پرسی خوندیم چون می‌خواستیم بگیم مثلا روز بخیر، بعد از ظهر بخیر، شب بخیر و اینها رو داشتیم، اما اینجا دیگه به طور خاص روشون کار می‌کنیم. le jour به معنی روز. خب در ابتدای کار هم باز یک بار دیگه یادآوری میکنم. در زبان فرانسه تمام کلمات دو جنسیت دارن، یا مذکر میتونن باشن یا مؤنث و این مربوط به فقط موجودات جاندار و انسان ها نیست. تمام کلمات در زبان فرانسه جنسیت دارن و در اینجا این لو یا لا یا مثلا ال اپوستروفی که میبینیم که در یک درس کامل در مورد اینها صحبت میکنیم، اینها حروف تعریفی هستن که بسته به مؤنث و مذکر بودن کلمه تغییر میکنند. فعلا شما لازم نیست روی اینها تمرکز کنید، الان خود کلمات رو بیشتر بهش میپردازیم. le jour به معنی روز. le jour. خب در روز ما از صبح شروع میشه روزمون دیگه. le matin in se prononce un. c'est un voyelle nasal بود دیگه، تو دماغی میخونیمش. le matin. le midi به معنی ظهر هست. 12 ظهر رو میگن le midi. خب بعد از ظهر داریم دیگه. après میشد بعد. après midi و میگیم l'après-midi بعد از ظهر. le soir ای رو یادتون هست وا میخوندیم. le soir به معنی عصر، غروب. la nuit ای رو میخوندیم la nuit شب. la nuit میگفتیم چی؟ bonne nuit شب بخیر. nuit پس میشه شب. le minuit یعنی نیمه شب. 12 نیمه شب minuit. خب میبینید اینا تقریبا همشون لو دارن، یعنی مسکولن، مذکر هستن. فقط کلمه نوی شب فمینن هست، مؤنث هست. قاعده خاصی نداره، کلمه به این صورت باید حفظش کنیم. l'après-midi هم چون با وایل، با حرف صدادار شروع شده، ما براش ال اپوستروف گذاشتیم. خب و این هم میتونه مسکولن یا فمینن باشه که البته میگیم un après-midi c'est masculin و l'après-midi میگیم دیگه. اینجا لولا رو قبلش به کار نمیبریم. خب و اما امروز aujourd'hui یعنی امروز، روزی که در داخلش هستیم. aujourd'hui c'est mardi امروز سه شنبه است. aujourd'hui c'est mardi امروز سه شنبه است. خب دیروز چه روزی بوده؟ دیروز hier به معنی دیروز هست. همونطور که گفتیم در زبان فرانسه حرف اش تلفظ نمیشه. hier یعنی دیروز. خب در زبان فارسی ما روز قبل دیروز رو هم داریم دیگه، میگیم چی؟ پریروز. درسته؟ دیروز پریروز یعنی یه روز قبل دیروز. تو فرانسه همین رو دارن، میگن avant باز یعنی قبل، یعنی جلوتر از.
avant-hier که اینجا لیزون انجام میدم و این کلمه رو میخونن avant-hier. avant-hier. پس avant-hier میشه پریروز، یعنی یک روز قبل از دیروز. خب حالا روز بعد، فردا، demain. demain. فردا، demain. موقع خداحافظی میگفتیم چی؟ à demain، تا فردا. و باز مثل فارسی که میگیم پس فردا، یعنی روز بعد از فردا، فرانسوی ها این رو هم دارن و میگن après demain. après demain. après گفته میشه بعد دیگه. après demain یعنی پس فردا. خب این بخش های روز و حالا دیروز و امروز و فردا. بریم سراغ خود روزهای هفته و با اسم اونها آشنا بشیم. Les jours de la semaine. semaine گفتیم میشد هفته. Les jours de la semaine. این ل رو میچسبونیم به semaine و semaine رو میتونیم نخونیم. Les jours de la semaine. روزهای هفته. Il y a 7 jours dans une semaine. Il y a 7 jours dans une semaine. یعنی 7 روز در یک هفته وجود دارد. خب همتون میدونید il y a به معنی هست، وجود داشتنه و عدد 7 هم میشه 7 که همه اینها رو بعدا میخونیم. خب روزهای هفته، 7 روز تا هفته وجود داره. اسمشون ببینیم چی هست. در کشورهای اروپایی هفته از دوشنبه شروع میشه دیگه. ما تو ایران هفتهمون از شنبه است، اما در کشورهای اروپایی و حالا آمریکایی از روز دوشنبه در واقع شروع هفته هست. خب lundi ان رو میخوندیم ان دیگه، پس میگیم lundi. lundi به معنی دوشنبه. lundi. mardi سه‌شنبه. mercredi چهارشنبه. jeudi او رو میخوندیم jeudi پنجشنبه. vendredi جمعه. samedi این او رو نمیخونیم این وسط. samedi شنبه. و dimanche به معنی یک شنبه. samedi et dimanche sont le weekend. کلمه weekend از انگلیسی اومده به فرانسه به معنی آخر هفته. پس آخر هفتهمون کی هست؟ samedi et dimanche. شنبه و یک شنبه میشه روزهای آخر هفته. یک بار دیگه روزها رو براتون میخونم. از دوشنبه شروع میشه و به یک شنبه تمام میشه. lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. خب بریم ببینیم ماه‌های سال چی میشن. Les mois de l'année. Les mois de l'année. mois به معنی ماه هست. l'année année به معنی سال. les mois de l'année ماه‌های سال. Il y a 12 mois dans une année. Il y a 12 mois dans une année. در یک سال 12 ماه وجود داره. خب میدونید که ماه‌های میلادی منطبق بر ماه‌های در واقع هجری شمسی یا فارسی نیستن که ما استفاده میکنیم. در واقع حالا اگر از شروع سال ما که میشه اول فروردین بگم، اول فروردین ما در واقع میشه 21 مارس. 21 مارس میشه اول فروردین یا شروع سال نو ما. پس میبینید 21 روز از ماه مارس گذشته و تازه اول ماه ماه. پس کامل منطبق بر ماه‌های ما نمیشن. نکته بعدی این که اگر که روی تقویماتون دیده باشید، تقویمایی که فارسی هستن خب سال میلادی رو هم دارن و نشون میدن. اون ماه‌ها رو که به فارسی نوشته ژانویه، فوریه، مارس، آوریل، در واقع اینا تلفظ فرانسه‌ای هست که یکم به فارسی نزدیک شده که با انگلیسی باز فرق میکنه. انگلیسی ها میگن جانیوری ولی فرانسوی ها دقیقا میگن ژانویه و ما این رو از فرانسه گرفتیم و میگیم ژانویه. خب بریم ببینیم ماه‌های سال چی هستن که از ماه اول سال میلادی ژانویه شروع میشه. ژانویه ماه ژانویه. فوریه که همون فوریه ما می نویسیم. مارس ماه مارس.
avril avril ماه آوریل می همون ماه مه می نویسن، انگلیسی ها میگن می، ماه مه ژوئن ماه ژوئن ما می نویسیم ولی ژوئن این تو دماغی وایل نزل داره. ژوئیه یادتون هست در درس صداها گفتم ای دو زل او صدای یه میده. ژوئیه اوت تو تقویم ماه اوت می نویسن، آگوست هم می نویسن. آگوست انگلیسیه آگست ولی اوت فرانسویه. سپتامبر که ما می نویسیم سپتامبر. اکتبر ماه اکتبر. نوامبر ماه نوامبر و دسامبر. خب دیدیم که 12 ماه ما کامل شد. یک بار دیگه اسم ماه‌های سال رو براتون میخونم. ژانویه، فوریه، مارس، آوریل، می، ژوئن، ژوئیه، اوت، سپتامبر، اکتبر، نوامبر و دسامبر. این هم از ماه‌های سال. و اما هر سال چی داره دیگه؟ 4 فصل داره. فصل‌ها رو هم با هم یاد بگیرید. Les saisons de l'année. Les saisons. قبلا کلمه سزون رو دیده بودیم و براتون گفته بودم. سزون به معنی فصل. اس آخرش یعنی فصل‌ها. Les saisons de l'année. فصل‌های سال. Il y a 4 saisons dans une année. Il y a 4 saisons dans une année. در یک سال 4 ماه وجود داره. 4 فصل وجود داره. ببخشید سزون. خب ببینیم این فصل ها چی هستن. اولین فصل که در واقع طبیعت توش زنده میشه چی هست؟ لو پرینتون به معنی فصل بهار. لیته فصل تابستان. لوتوم پاییز. لیور به معنی زمستان که اینجا اش رو باز نمیخونیم. لیور زمستان. خب من کنار همه اینا یک حرف ام داخل پرانتز گذاشتم. این ام یعنی تمام این فصل ها مذکر هستن که الان شما نمیدونین چه کاربردی دارن ولی بعداً به مرور متوجه میشین. فقط بدونین که اینا همشون مذکرن. لو پرینتون، l'été، l'automne et l'hiver. خب دوستان درس امروز هم به پایان رسید. امیدوارم که از این درس استفاده کرده باشید. حتما کلمات رو تمرین کنید، تکرار کنید، هم دیکته کلمات رو و هم تلفظش رو. خیلی راحت میتونید هر جا که لازم بود فیلم رو پاز کنید، تلفظ کنید چند بار و بعد ادامه فیلم رو ببینید. Alors, je vous souhaite une très bonne journée et je vous dis à la séance prochaine. Au revoir.